نماز یعنی تعظیم در مقابل عظمت و بزرگی که خودت اعتراف کردی و گفتی اشهد ان لا اله الا الله، تو خیلی بزرگید. بلا فاصله اقامه نماز بعد از شهادتینه. تعظیم وقتی انسان به عظمت چیزی پی برد کرنش میکنه، تعظیم میکنه. نماز تعظیم عملی باورهای توست، باورهای تو عظمت رب. این باورها باید چه تو رفتارت متجلی بشه. اگر نماز نخوندی تو عظمت رب یعنی شهادتین تو نقض کردید. و نماز یعنی جایگاه عبد. از عبد تواضع زیبنده است و از رب کبریا و بزرگی و جلال. جایگاه ها رو نباید جا به جا بکنید. ظرفیت تو فقط برای تواضع قالب ریزی شده. در نتیجه وقتی که عبدی که باید متواضع و فروتن باشه متکبر میشه، خارج از گنجایش و ظرفیتشه. شما دیدی عبدی متکبر بشه بتونه زندگی درستی بکنه؟ اصلا متلاشی میشه، تکه تکه میشه. چون که آمده چیزی رو تو قالبش ریخته که ظرفیتش نیست. کبریا ظرفیت اللهه. عظمت و جلال و کبریا ردای اللهه. و خداوند در حدیث قدسی میفرمایند که کسی که در جلال و کبریای من، در لباس من با من منازعه بکنه قسمته، دو نصفش میکنم. تو یه متکبری اصلا قوی تر از فرعون. امروز بچه های ما تاریخ فرعون رو میکنن، چقدر مسکین بوده. قوی تر از قوم عاد و ثمود، به کجا رفتن؟ قوی تر از نمرود، قوی تر از قارون از نظر اقتصادی. ایمان یعنی ظرفیت سازی برای عبد بی نهایت ظرفیت. تو دنبال جلال و شکوهی، تواضع بکن. من تواضع لله رفعه. اگه تو دنبال شکستی تکبر بکن. کل قرآن اگر ورق بزنید هر 6666 آیش فقط 2 مطلب رو میگه جایگاه رب کجاست، جایگاه عبد کجاست. ایاک نعبد و ایاک نستعین. بلا فاصله بعدش میگه اهدنا الصراط المستقیم. قبلش چیه؟ الحمدلله رب العالمین، این جایگاه ربه. الرحمن الرحیم جایگاه ربه. مالک یوم الدین جایگاه ربه. حالا جایگاه خودش، وقتی که جایگاه رب رو اعلام کرد، حالا جایگاه خودش هم شناخته. ایاک نعبد، به دست پای خدا میفته. و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. با چه تواضعی دعا میکنه، منو بپذیر، منو هدایت کن، عبادت ما اختصاص به خودت بده. تعظیم و تکبیر و تهلیل و همه اعمال و رفتارم جایگاه تو جایگاه ربوبیته. جایگاه ها رو عوض جا به جا نکنیم، خراب میشه همه چیز. صفت الوهیت و قدسیت های کاذب به بندگان خدا ندین. از خود طاغوتی درست نکنین. خداوند حتی به پیامبرش گفته حق نداری مردم متوجه خودت بکنی، تو عبد منی، فقط یک چیز به بندگان من بگو، انا عبد الله و اجتنب الطاغوت. نه اینکه از خودت یه خدایی درست بکنید. ولی خیلی از ماها و امثال ماها مردم رو وابسته به خودمون میکنیم. به جایی که بگیم بالا، یک تقدسگرایی ایجاد کردیم کاذب که زیرش خالی است.
اگه دستمون نبوسیدن ناراحت میشیم، اگه خم نشدن ناراحت میشیم، اگه پیشانیمون نبوسیدن ناراحت میشیم، اگه القاب بهمون ندادن ناراحت میشیم. جایگاه ها رو جابجا کردیم. بالاترین درجه‌ای که خدا به یک انسان داده این که پذیرفته که تو عبد منی. هر کسی خدا لقب عبد بهش داد، این بالاترین تاج در دنیاست. یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیة مرضیة فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. بعد از این تعظیم فکری و اعتقادی، حالا خم شدن و سر به سجده گذاشتن حالا لذت بخش میشه. حالا میاد تو سوره توبه هم همینه، از سائحون، بعد میگه راکعون از ساجدون. اول سیر و سیاحت فکری که فکرت رکوع بکنه، تعظیم بکنه، بعد دلت سجده بکنه. حالا اگه کمرت خم شد، نور علی نوره. اقامه نماز نشانه تشخیص دادن عبد جایگاه خودش. اینجاست که خدا حالا بلندش میکنه، میگه من تواضع لله رفعه. بعد میاد روزه رمضان. دوباره یک اعمال ظاهری، دوباره جایگاه. وقتی که پذیرفتید تعظیم خدا بکنید، حالا خداوند مرحله به مرحله با برنامه‌های متنوع به تو عبودیت تزریق میکنه. یک عبودیت با نماز. همه عبادت‌ها دو تا خاصیت دارن و یک فلسفه آشکار تو هر عبادت‌ها. تو هر عبادتی یک فلسفه آشکار و فلسفه های جانبی. تو نماز فلسفه های زیادی هست، اما بارزترین فلسفه نماز تواضعه. و هر عبادتی دو چیز تولید میکنه، یکی نور و یکی نیرو. خاصیت هر عبادت اینه، نور رو تولید میکنه که راه پیش رو تو ببینی و نیرو رو تولید میکنه که بتونی تو اون راهی که درخشندگی داره با این عبادت توان راه رفتن پیدا بکنید و بدرخشید و همجور نفع برسانید و تحول بیافرید. ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر. الصلاة نور. حدیثه.